برگردیم به همون مشکل بیابی که مقایسه که مربوط است به وزارت نیرو اساساً و کل حکومت قطعاً سیاست های کل جمهوری اسلامی، مشکل بیابی که مقایسه دو موقعیت آب آشامیدنی همه دنیا و اربعینیا باعث شد که من به خود زیادی برم تو تحلیل تبلیغات اربعینی حکومت. در همدان که اعتراضات مردم به بیابی به خیابون کشیده شد و چند روز پی در پی ادامه پیدا کرد و دیروز دیدم که تازه دستگاه قضایی اومده افتخارآمیز بیانیه اعلامیه داده، اطلاعیه داده، در کوفتی داده که 25 نفر هم ما دستگیر کردیم در تظاهرات همدانی ها که ما آب العطش برین راه پیمای اربعین، 25 نفر هم گرفتن، دستگاه قضایی با افتخار همین هفته اعلام کرد. حالا اعتراض چند هفته پیش همه دنیا رو چند روز پی در پی ادام، 3 روز حداقل پشت همه ادام پیدا کرد و بعد به صورت پراکنده حکومت برای جلوگیری از گسترش اعتراض ها غیر از این بگیر و ببند و اینا که عرض کردم، رفت رو 2 گزینه فوری. بالاخره باید راه حل می‌داشت دیگه، اینجوری نمیشه که. 1. گرفتن آب از چاهای کشاورزی، یعنی فعلا به کشاورزی ضربه بزنیم مهم نیست، آبو به شهر برسونیم و اینا بابامون میسوزه. 2. آبرسانی از سد تالوار. 58 چاه کشاورزی با آبدهی 460 لیتر در ثانیه به شبکه آب همدان در روند رفع بحران آب بسیار تاثیرگذار بود و توانست ضمن ایجاد پایداری نسبی در شبکه ساعات قطعی آب مشترکان را نیز کاهش دهد. در این راستا علاوه بر اتصال چاه‌های کشاورزی، حفر چاه در منطقه آخحصار نیز در دستور کار قرار گرفت که در مجموع 12 حلقه چاه به شبکه آب همدان متصل خواهد شد. آیا این خالی کردن سفره‌های زیرزمینی تبعات منفی سنگین‌تری نخواهد داشت؟ حالا قصه در برین دست مردم. بذاریم بگم بهتون که آقای مهدی حاجی کریم عضو فراکسیون صنعت آب کشور میگوید تعریف نادرست از بحران آب است. یکی از تعاریف بحران این است که ناگهان حادث شده باشد، اما در مورد آب اینگونه نبوده. مثلا مسئله‌ای که در همدان و یا شهر کرد داریم مربوط به امروز و دیروز نیست. آنچه در این شهرها، در تهران و حتی در گیلان در حال رخ دادن است ناگهانی نیست، به واسطه عدم مدیریت است. وقتی شهر همدان برای این میزان جمعیت هدف گذاری می شود، در حالی که فقر منابع آبی دارد و در این حال یک نیروگاه عظیم حرارتی ساخته می شود که آب منطقه را می بلعد و برای تأمین آب چاه‌های متعدد حفر می شود، یعنی خودمان بحران را ساخته ایم. فهمش ساده است. الان که با همون حفر چاه‌های متعدد آبرسانی به همدان مثلا میگن صورت گرفته است، آب البته بدون برنامه به صورت الف و ب در مناطق مختلف همدان قطع میشه تا به هر حال قطعی کامل آب و باز ریختن مردم معترض تو خیابون کنترل شده باشه. فعلا این رویکرد امنیتی حکومت به همه مسائل کشوره، به خورد و خوراک مردم، نان و مسکن مردم، یعنی تا صدای اعتراض آزادی که قربونش برم، یعنی تا صدای اعتراض مردم بلند نشه حکومت انگار خبر از مشکل نداره. پس همون مشکل مربوطه‌ای که دارن اعتراض میکنن، این بی‌لیاقتی در حکمرانی. راه دومی که حکومت جهادی پیش گرفته آوردن آب از سد تالوار. وزارت نیرو وعده اجرای ابر پروژه انتقال آب از سد تالوار در 140 کیلومتری همدان را می‌دهد، در حالی که به گفته کارشناسان این سد نه تنها آب ندارد و در سالهای اخیر فقط 20% مخزن آن پر آب شده، بلکه آب آن آرسنیک دارد.
نزدیک به یک ماه است که مردم همدان آب ندارند و در سرزمین کوه‌ها آب شرب جیره‌بندی شده، آن هم شهری که در گذشته با 120 رشته قنات مشروب می‌شده. این نوه آبرسانی و شستن دست در اتاق عملی که همین الان پیوند انجام شده، اکنون کار به جایی کشیده که تأمین آب در اتاق عمل بیمارستان‌های آن با اختلال مواجه شده و حتی تانکرها کار آبرسانی به مردم شهر را عهده‌دار می‌شوند. اما چرا همدان به عنوان شهری که در حافظه تاریخی خود مشکل کم آبی را ندارد دچار بی‌آبی شده؟ راه حل دولت برای برطرف کردن بحران آب در این شهر چیست؟ ماجرای وجود آرسنیک در سدی که قرار است آبش به همدان منتقل شود تا چه حد درست است؟ در حالی که اکبر کاووسی امید عضو شورای شهر همدان میگوید که از فروردین ماه درباره مشکل آب همدان هشدارهای لازم داده شده بود، باز هم مسئولان در تابستان خشک امسال غافلگیر شدند. مردم همدان که این روزها از غافلگیری مسئولان کلافند و برنامه جیره‌بندی آب دارند، از قطعی مکرر آب و رعایت نشدن همان جیره‌بندی اعلام شده توسط مسئولان به ستوه آمدند. آنها برای تأمین نیازهای خود به چشمه‌های باقی مانده اطراف شهر پناه می‌برند. سد اکباتان که منبع اصلی تامین آب شرب شهر همدان است، سدی مخزنی است که این روزها به دلیل مدیریت نامناسب و جلوگیری از ورود رسوب به مخزن سد، حجم عمده ذخیره سازی خود را از دست داده است. در گذشته برای اینکه حجم مخزن سد را زیاد کنند، تاجی روی این سد احداث می شود تا حجم مخزن افزایش یابد. با اجرای این پروژه حجم مخزن سد به 36 میلیون متر مکعب می رسد، ولی به گفته منابع محلی در حال حاضر تا 1 متر زیر تاج قبلی سد مملو از رسوب شده و حجم مخزن سد به شدت کاهش یافته است. خط بایپس یا استراری در واقع سد تالوار به همدان برسه حدودا 18 کیلومتر خط نیاز داره که دارن کار میکنن. بخش عمده‌ای از این مسیر حفاری شده. مسئولان وزارت نیرو در واکنش به اعتراضات مردم وعده تکمیل 2 هفته‌ای پروژه انتقال آب سد تالوار را میدهند که 17 سال در حال خاک خوردن بوده و آنطور که ابوالقاسم سوزنچی رئیس کمیسیون کشاورزی اتاق بازرگانی همدان میگوید، 8 سالی هم به دلیل نبود آب متوقف شده است. سد تالوار که قرار است نجات بخش مردم همدان باشد، نه تنها خالی از آب است، بلکه آب آن به گفته برخی کارشناسان و نمایندگان مشکل سلامت دارد. موسوی خانساری مدعی می شود آب این سد به دلیل آن که در پایین دست معادن طلای استان کردستان قرار گرفته، مملو از آرسنیک است. آرسنیک ترکیب مضری است که تصفیه آن از آب هزینه های سنگینی به همراه دارد. انتقادات اما باعث شده دادستان همدان دستور بررسی سلامت آب این سد را بدهد. ولی از قدیم به مردم میگفتن آب اینجا قابل شرب نیست، این آرسنیک داره. یعنی وقتی مردم طلب آب میکردن میگفتن آب اینجا قابل شرب نیست، این آرسنیک داره. و حالا باعث تعجب مردم شده که چرا در این فینفسا که یکوی مردم منطقه میگفتن این آرسنیک داره، حالا آب رو بردن برای همه. نبردن، نمیتونن ببرن، چون قبل از همدان زنجانه که پیشا پیش از سد تالوار لوله کشی کرده. استان زنجان ما منتظره که آب برسه و کشاورزای زنجان ازش استفاده کنن. من نمیدونم تصفیه شده یا نشده، ولی نکتم اینجاست که هماهنگی استانی وجود نداره. تصمیم ها لحظه‌ای و ملوک و طوایفیست. آیا اگر آب از سد تالوار تأمین بشود، زنجان ازش، یعنی پر آب بشه، حالا زنجان ازش استفاده خواهد کرد و باز همدان در بی آبی خواهد بود؟ اگر اینه، چرا مسئولان استان همدان وعده میدن و باعث درگیری و دشمنی بین مردم استان زنجان و استان همدان میشن؟ موضوعی که همیشه در استانهای دیگه مثل اصفهان و بویراحمد و جاهای دیگه باعث نگرانی بوده، مردم خود این استانها ازش جلوگیری کردن. همیشه دیدین بارها در فضای مجازی. در خدمت آقای نیکاهنگ کوثر هستیم، روزنامه‌نگار و تحلیلگر حوزه آب. خوش آمدید آقای کوثر عزیز به امشب صفحه آخر. این جنگ، از همین آخر میخوام شروع بکنم، جنگ داخلی آب چقدر اجتناب ناپذیر. ما قبلا صدای خشخشش رو شنیدیم، میگم در ماجرای اصفهان و ایلام و بویراحمد. و چقدر میشه از
جنگ داخلی آب پیشگیری کرد. درود بر شما آقای فلاحتی. در طول چند دهه اخیر رفتاری که سران جمهوری اسلامی و دستگاه‌های اصلی مدیریت آب از خودشون نشون دادن به اختلاف میان استان‌ها کشیده. الان استان‌های مثلا چهارمحال و بختیاری و اصفهان با هم دیگر مشکل دارن بر سر منابع مشترک. استان‌هایی مثل کرمان، یزد، اصفهان دو مرتبه با چهارمحال و بختیاری و خوزستان درگیر خواهند شد به خاطر پروژه‌های آبی که قرار هست از مثلا سد خرسانسه آب رو منتقل بکنن، که این سد خرسانسه یکی از سرشاخه‌های کارون هست و آب کارون رو کم می‌کنه. همین پروژه قدیر که هفته پیش با سلام و صلوات افتتاح شد باعث خواهد شد که آبی که نهایتاً از دز وارد کارون میشد کمتر بشه و در جاهایی در محدوده نزدیک به رود اروند سطح آب بیاد پایین‌تر و آب خلیج فارس که شور هست پیشروی بکنه. همه اینا رو که نگاه می‌کنیم اساس مدیریت آب در طول این چند دهه ساکت کردن موقت مردم، پول در آوردن از پروژه‌های بزرگ و نتیجهش هم نابود کردن منابع آب بوده که به نابودی سرزمین خواهد انجامید. این پروژه قدیر که آقای کوثر اشاره فرمودند پروژه‌ای است که برای تامین آب خوزستان از سد دز اعلام کردند که قرار است تامین بشود، که اون بحث مجزای دیگری است که حالا برسیم اشاره‌ای بهش خواهیم کرد. آقای کوثر، من اشاره کردم تو گزارشم مختصر که حفر 12 حلقه چاه و متصل کردن 58 حلقه چاه کشاورزی به شبکه آب شهری همدان، اون کشاورزا بوده که با افتخارم این صدا و سیماشون بهش پرداخت به این موضوع، به عنوان راه حل فوری مسئولان در همدان، آیا خالی کردن سفره‌های زیرزمینی باز بدون برنامه نیست؟ البته با برنامه هم باشه غلطه، حالا منظورم اینه که همینجوری و همین جهادی به فرمایش شما برای موقت امروز چیز بشه. اصولا اثراتش رو کشاورزی و سفره‌های زیرزمینی چیه؟ این همین همون کاری که دارن میکنن. ببینید، رفتاری که ما میبینیم این هست که مدیریت در جمهوری اسلامی واکنشی هست نه پیشگیرانه. همونطور که خودتون هم گفتید برخی از مقام‌های استانی پیشبینی کرده بودن که همدان دچار مشکل خواهد شد در تابستان امسال، اما هیچ گونه پیشگیری به عمل نیومد. ماجرا این است که وقتی سفره آب زیرزمینی دچار کسری باشه به واسطه برداشت بیش از حد از سفره آب زیرزمینی، در گذر زمان اتفاقی که میفته این هست که زمین نشست میکنه و نشست زمین باعث میشه فضای خالی میان ذرات که آب میتونست اونا رو پر کنه از بین بره و این فشرده شدن زمین نهایتاً به این جا خواهد کشید که سطح زمین میاد پایین تر و بسیاری از مناطق ترک میخورن و فروچاله هم ایجاد میشن. ایجاد فروچاله و ایجاد چنین ترک های همراه با نشست یعنی مرگ زمین، یعنی دیگر کشاورزی در اونجا معنی نخواهد داشت، یعنی دیگر در اونجا حیات معنی نخواهد داشت. اونجا رو وقتی بیاب میکنن بیابانی میشه و این بیابانی شدن در حقیقت ثمره این 14 مدیریت هست. شما همدان رو الان دارید مثال میزنید، چندی پیش دیدیم که در اصفهان چه اتفاقی داره میفته و تازه بعضی‌ها متوجه شدن. اینکه در طول سالیانی که آب زاینده رود نرسید اومدن از سفره آب زیرزمینی آبخان اصفهان برخار اونقدر استفاده کردن که الان تقریبا حجم آبش به نصف رسیده و ممکنه در 9 تا 15 سال آینده آب این آبخان به عملا ته بکشه و شهر اصفهان در اون محدوده بخش عمدهش دفن بشه، یعنی فرو بره به خاطر این فرونشستی که داره اتفاق میفته و شروع شده. آقای کوثر، که من برای بیننده هم عرض کنم که چند تا مستند من دیدم و این نکاهنگ کوثر درست کردن و یکیش در پیوند با همین نکته اخیری است که فرمودن، یعنی دفن شدن شهرهای بزرگ در ایران. آقای کوثر، من ازتون میخوام خواهش بکنم که در واقع بفرمایید یک توضیح جامعی بدین درباره این ماجرای دفن شدن شهرها، نگرانی که درباره اصفهان هست و چه شهرهایی با وضعیت فعلی در واقع با چه چشمانداز علمی زمانی اینها مدفون میشن زیر خاک اگر وضع اینجوری باشه، تا بعد ببینیم اصلا راه حلی هست یا نه.
ببینید، توضیح بهتر قضیه نشست زمین رو ما در یک انیمیشن نشون دادیم که به چه شکل این نشست زمین اتفاق میفته. اما برای توضیح ساده ترش، وقتی که میان ذرات خاک فاصله وجود داره و از آب اشباع شده باشه، خب اون ما بهش میگیم سفره آب زیرزمینی. وقتی سفره آب زیرزمینی رو ما عملا با زدن چاه خالی میکنیم، فضای خالی میان ذرات از بین میره و وزن طبقات بالایی باعث میشه فشرده بشه و این فشرده شدن وقتی همراه باشه، برای اینکه شما شهری هم روی این سطح زمین داشته باشید، اون خانه ها، اون ساختمون ها به طور ناهمگن میان پایینتر و پایینتر، ارتفاعشون کمتر میشه. ممکنه حتی این تغییرات ارتفاعی در یک خانه بین 5 سانتی متر باشه، یک جا 5 سانتی متر پایینتر از قسمت دیگر باشه و این باعث میشه که خانه های مردم ترک بخوره. شما ممکنه در بسیاری از پارکینگ ها و بسیاری از خانه ها در تهران و اصفهان دیده باشید که ترک های 45 درجه از گوشه دیوار خورده، پارکینگ مشخصا ترک خورده. اینها در حقیقت سست شدن سازه هست به واسطه نشست زمین، که این قضیه میتونه به هنگام بروز یک زمین لرزه قدرتمند میزان تخریب رو ببره بالاتر، با توجه به اینکه هم تهران و هم اصفهان شهرهایی هستن که گسلهایی دارن و این گسلها هم فعال هستن. یعنی آیا اصلا، حالا قبل از هر چیزی، آیا در میان مدت میشود جلوی این فاجعه رو گرفت که در واقع بچه های ما وارد یه همچین کویر، یک بیابانی، خیلی قشنگ شما گفتین بیابانی شدن ایران برن؟ اینا رو قبلا بخشش رو با آقای دکتر ناصر کرمی صحبت میکردیم تو همین برنامه و ایشون اساسا از مدیریت آب، رو مدیریت آب خیلی تکیه میکردن. اصلا من نمیدونم که چون این چیزی در جمهوری اسلامی ممکنه، در وضعیت فعلی اصلا ممکنه، یا باید فقط منتظر مرگ بود، مرگ انسان، مرگ سرزمین، مرگ شهرهای باستانی. ببینید، توزیع نامتوازنی که الان ما داریم ثمره اون دوران سازندگی هست و چهره شدن افرادی مثل کرباسچی که بدون در نظر گرفتن شرایط محیط زیستی اومدن ساخت و ساز رو بهش مجوز دادن، بدون اینکه نگاه بکنن این ساخت و سازها همزمان با برداشت آب از سفره آب زیرزمینی چقدر به نشست زمین منتهی میشه و چه پدیده‌هایی رو میتونه در آینده رقم بزنه. من این بحث رو 20 سال پیش با خود آقای کرباسچی کردم، دوبارم بحث کردم و ایشون هر دفعه سعی کرد مسئولیت خودش رو نادیده بگیره. دولت‌ها پشت سر هم اومدن در بحث شهرسازی بدون در نظر گرفتن این که اکثر شهرها روی آبروفت‌ها ساخته شدن و این آبروفت‌ها وقتی سفره آب زیرزمینی خالی می‌کنیم به دلیل نامتوازن بودن نشست می‌کنه و این نشست زندگی شهر رو نابود خواهد کرد. الان اتفاق بدتری که قاعد افتاد این هست که بعضی از شهرهای ما به جای اینکه متوقف کنن برداشت آب از سفره آب زیرزمینی رو، کماکان دارن ادامه میدن. مثلا شما میبینید در محدوده شهر اصفهان مزارعی وجود داره که دارن با آب چاه یونجه و برنج میکنن. یونجه و برنج آب بسیار زیادی مصرف میکنن و این قضیه یعنی چی؟ یعنی که بعضی از کسانی که در اون شهر هستن حاضر نیستن توجه بکنن که دارن مجموعه رو به قتل میرسونن که همسایه‌شون هم از اون بهره‌منده. و این بی‌عدالتی محیط زیستی که الان داره اونجا حاکم میشه، به نظر من بخشش برمیگرده به فقدان آگاهی و بخش دیگرش برمیگرده به نبود نظارت دولت و اینکه دولت حتی راحت دست همه رو باز گذاشته برای اینکه بتونن غلات بکنن، برنج بکنن و به اون خودکفایی مورد نظر آیت الله خامنه‌ای برسن. خب دستشون اگر باز نذاشته باشه، یعنی کمک حکومت نباشه، کمک دولت نباشه، کسی که عمری جدن در جد رو اون زمین برنج کاشته و الان نباید برنج بکاره، چیز دیگه ای باید، این باید حمایت مستقیم مالی بشه از طرف دولت و برای تغییر شیوه کاشت و برداشتش، اصلا تغییر بذرش. جانم ببینید، یک نکته است، در کشورهای مختلف دنیا وقتی شما مؤلفه های اقلیمی دارید میبینید که تغییر کرده، هوا گرمتر شده، نحوه توزیع بارندگی و برف هم عوض شده و شرایط سخت‌تر داره میشه، اولا خیلی از مزارع رو میان بخشش رو تبدیل میکنن به نیروگاه‌های برق خورشیدی. یعنی شما یک مزرعه خورشیدی رو میبینید در کنار یک مزرعه اولا گذاشتن اونجا و این پنل‌های خورشیدی دارن برق تولید میکنن و زارع بخشی از اون برق رو میفروشه. از طرف دیگر زاران باید بیان سراغ محصولاتی که این محصولات آب کمتری مصرف میکنن و بتونن آب بیشتری رو به قول معروف حفظ کنن، به قول خارجی‌ها سیو بکنن. اما این اتفاق نمیفته.
و الان با توجه به این که در ایران بخش عمده از آب در مسیر انتقالی به مزارع از بین میره، آب زیرزمینی داره بیش از حد کشیده میشه و در این حال بسیاری از زارعان میان چند بار در حقیقت کشت میکنن برای درآمد بیشتر، شما میبینید هم در اونجا آب داره از دست میره و تازه بخشی از اون محصول کشاورزی هم دورریز داره. در نتیجه ما همه اینا رو میتونیم ترجمه کنیم به اتلاف آب در شرایطی که ما نیاز به هر قطره آبش داریم و متاسفانه داریم بد عمل میکنیم. بسیار سپاسگزارم آقای نیکاهنگ کوثر که در امشب صفحه آخر شرکت کردین. ممنونم ازتون. شکرم. خب ببینین، این وزارت نیرو رو بذاریم کنار، وزارت نفت و سراغش مثلا بریم که بحث میگه برجام با برجام و بی برجام ها. ببینید در سال 1400 سید محرومان 90 هزار میلیارد تومان دود شد رفت تو جیب همین حاکمان در جریان صادرات گاز بشه. درآمد شرکت ملی گاز از محل این صادرات تازه حداقلی سال 1400 پیش بینی خود دولت 47 هزار میلیارد تومان بود که این عدد رسید به 67 هزار میلیارد تومان محقق شدش با نرخ دلاری که 23 تومان میانگین در نظر گرفتن. در سال 1401 پیش بینی دولت تو برنامه‌ریزی تلفیق شرکت گاز 90 هزار میلیارد تومان بود. این اعدادی که من خدمت شما عرض کردم هرگز در بودجه سنواتی کشور نمی اومده و نیامده و نخواهد آمد و ما هم خیلی تلاش کردیم، خیلی دنبال کردیم، به شدت مقاومت میشد از ناحیه وزارت نفت و شرکت ملی گاز به جهت اینکه این در واقع یک، من تعبیرم اینه، شاید تعبیر عامیانه ای باشه، ولی یک گوشت لخمی است در مجموع دولت. 90 هزار میلیارد تومان بودجه بدون حساب و کتاب که فقط شرکت ملی نفت در هیئت مدیرش میداند این چه اتفاقی براش میفته، چون همه این حساب کتابای بودجه‌های شرکت گاز و نفت و پتروشیمی همه اینها عموما حسابدارش با شرکت ملی نفت، از گاز شأن مستقلی نداره. این 90 هزار میلیارد تومان بدون نظارت حالا مجلس، نهادهای نظارتی و غیره فقط یه صورت مالی میدن، اون صورت مالی هیئت مدیره تصویب میکنه و تمام. میگیم پس خب حالا گزارش چی شد، جزئیاتش چیه، اعداد ارقام شما بدید. بنده با اون کسی که این موضوع رو در مجلس پیگیری کردم، دو سال پشت سر هم، هر دو سال عضو تلفیق بودم، هر دو سال جلسه گذاشتم از مدیران شرکت گاز، مدیران وزارت نفت، در سطح بالا، سطح پایین، کارشناسی، سیاسی دعوت کردم، اومدن توضیح بدن، یک برگ سند به ما ندادن، یک برگ سند که این هزینه چجوری اتفاق میفته. که گفتم خب این خرج بحثای توسعه‌ای میشه، گفتیم خب خرج توسعه میشه، پروژه از پروژه گانچارت نمیدونم هزینه کرد امسال چقدر، بالاخره این ادبیات ما هم بلدیم، چجوری هزینه میشه اینها. یه رقمش رو به ما گفتن که 17 هزار حدودا 16 خورده 17 هزار میلیارد تومان پیمانکاری خارج از شرکت گاز. من اینا رو به عنوان درد دل خدمت شما عرض میکنم، میفهمید بحثای طرح اقتصاد و بحثای مهندسی و اینها رو هیچ سند مستقلی که یک کسی تایید بکنه، من حتی گفتم اصلا من اینم نمیخوام، سندم نمیخوام، وقت ندارین. روز آخر بود تو کمیسیون تلفیق، تو اون کمیته که من مسئولش بودم، گفتم اینا رو بنویسید بالاترین مقام امضا کنه و تایید کنه، بگه من صحت این هزینه ها رو تایید میکنم. این کارم نکردن. میگم رفتی به دولت های مختلف نداره، همین دولت مدیر عامل شرکت گاز حاضر نشد امضا کنه اینو که بنویسه این هزینه ها درسته. این پنهان کردن درآمد و هزینه در دولت سید محرومان فقط مربوط به گاز هم نیست. این گوشت لخمی که ما در وزارت نفت داریم و هیچ پاسخگویی نسبت بهش وجود نداره اتفاق میفته. این فقط مال شرکت ملی گازشه. تازه برای شرکت ملی پالایش و پخش هم عرض کردم 6000 تونی هست که 2000 تونش رو میدونیم چی میشه، 4000 تونش نمیدونن چی میشه. یعنی بگید گزارش بدید که 4000 تن در روز چه اتفاقی براش میفته، گزارشی وجود نداره. چه عرض کنم خدمتتون؟ ببینین سه تا وزارت خونه رو که خدمتتون امشب عرض کردم، یکی وزارت جهاد کشاورزی، یکی راه و شهرسازی، جهاد کشاورزی سید جواد ساداتی نژاد و بردرزنش رئیس حفاظت وزارت خونه،
راه و شهرسازی رستم قاسمی و مش قاسم بازرسی ویژه‌اش که گرفتنش و وزارت نفتی که الان صحبت شد در دزدی به این صورت بریم الان.